خاک بسری تا این اندازه، بدبختی تا این اندازه، انحراف تا این اندازه. چرا ساکتن؟ خدا شاهده، پیش حضرت زهرا سلام الله علیها مسئولند این علمای مشهد، قم، اصفهان. اینها از سفره حضرت زهرا سلام الله علیها که میخورید، صدقه سر اولادش را که میخورید، همگیتان فربه هم شدید، پولدار هم شدید، صاحب خانه هم شدید، بین مردم اگر یک احترام هم دارید به خاطر حضرت زهرا سلام الله علیها، به خاطر امام عصر علیه السلام. حالا اینجور از منبر شیعه اینجوری انحرافات، اینجوری تحریفات تاریخ رو گیرا علنا که ضربه بر پیکر تشیع وارد میکنند، میگویند شما چرا ساکت هستید؟ آخر شما رو چی میکنن؟ اگر شما اعلامیه بدید صحبت بکنید زندان میبرن. خب زندان برید، اشکال نداره، به خاطر امیرالمؤمنین علیه السلام. شلاق میزنن، اشکال نداره، آدم شلاق میخوره به خاطر حضرت زهرا سلام الله علیها. در بین آخوند من قبلا هم گفتم از 1000 نفر 2 نفر درست حسابی پیدا بکنید که عقیدهش درست باشه، عملش درست